عراقیان مثل تیکه های مقوا میپریدن، مدام گردش های ریز و سریع رو انجام میدادم روی داوود داری چی کار میکنی؟ درود بر شما، اینجا زاغ مدیاست و من هم جلال هستم. امروز با یک ویدیوی فوق‌العاده جذاب از یکی از عجیبترین عملیات‌های مهم هوانیروز قهرمان ارتش پیش شما اومدم. مطمئنم که این ویدیو نظر شما رو جلب خواهد کرد، پس تا آخر ویدیو همراه من بمونید. ولی اگر تا به امروز کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنین تا از محتواهای بعدی ما باخبر بشین. یه نکته رو هم بگم خدمتتون، یه مدتی من غیبت داشتم و نبودم، یک سری مشکلاتی وجود داشت که قصد ندارم توی ویدیو اونها رو برای شما بیان بکنم، ولی خب الان با قدرت برگشتم و قصد دارم که ویدیوهای بسیار زیبایی رو در آینده مثل همین ویدیو تقدیم شما بکنم. پس تا آخر ویدیو همراه من بمونید. این ویدیو واقعا روایت بسیار جذابی داره و فکر میکنم که برای اولین باره که در زاغ مدیا داره منتشر میشه و من هم قصد دارم که به طبق سنت همیشگی زاغ مدیا این روایت رو از زبان خود این قهرمان میهن برای شما بیان بکنم تا بتونید لحظه به لحظه تمام اتفاقاتی که ایشون از سر گذرونده رو توی ذهنتون تصویر سازی بکنید. پس یه نفس عمیق بکشین و با من همراه بشین تا وارد این روایت جذاب بشین. ایشون اینطوری عنوان میکنن که خاطرات خیلی زیادن و تازه بعضیاشون شیرین‌تر از اونیه که بشه فراموشش کرد، اما از بین همشون یه خاطره است که از همه موندگارتر مونده. خاطره ای از مردای دلاور بالگرد 214 14 اردیبهشت سال 1363 بود. قرارگاه هوانیروز داروخوین یک درخواست فوری رو داده بود. یه تیم آتش از گروه رزمی کرمان فرمانده هم بدون معطلی مأموریت رو انداخت گردن من. تیم آتش رو ببند، مستقیم پرواز کن داروخوین. نفرات دسته پروازی رو جمع کردم و بلند شدیم. من کبرای شماره 1 بودم به عنوان لیدر تیم آتش. کبرای شماره 2 هم ناصر نجات تقی بود با کمکش علی غلامپور. یه تیم جمع و جور ولی حسابی آماده. یادم نره که بهتون بگم کمک من هم دوست خودم جناب داوود طایفه رستمی بود. وظیفه جستجو و نجات یا همون رسکیو هم افتاده بود گردن یک فروند 214 هوانیروز و هدایتش هم دست یک اسطوره واقعی بود، جناب داوود پارسی. از اون خلبانایی که هر جا اسمش میاد همه به احترامش بلند میشن. خلبانی که هر جا پای 214 وسط بود یعنی اونجا کار درست انجام میشد. 3 فروند هلیکوپتر کنار هم نشستیم توی داروخوین. استقبال بچه ها، چند تا خوشوبش و بدون معطلی رفتیم سر اصل مأموریت. مأموریت چی بود؟ انتقال چند نفر از رزمنده ها به یک نقطه وسط مرداب هور به همراه یک قایق و 400 کیلوگرم مواد منفجره. یعنی از اون مأموریت هایی که از همون اول بوی خطرش میپیچه توی کابین. رزمنده ها سوار 214 شدن. مواد منفجره رو هم منتقل شد به عقب و قایق رو هم با طناب بستیم زیر شکم هلیکوپتر. ساعت حدودای بعد از ظهر بود که در قالب یه تیم آتش
زدیم به سمت نقطه‌ای که از قبل روی نقشه علامت زده بودم. طبق توجیه روی نقشه جایی که باید نیروها رو پیاده می‌کردیم و قایق رو مینداختیم توی آب یه نقطه کور بود خارج از دید دشمن تا بچه‌ها بتونن توی تاریکی شب آروم و بی صدا نفوذ کنن وسط دل دشمن و مواد رو برسونن به هدف. چند دقیقه که پرواز کردیم خط مرداب دقیقاً شروع شد زیر پامون. سمت و زاویه نهایی رو گرفتیم و مستقیم رفتیم سمت نقطه‌ای که روی نقشه علامت زده بودن. رسیدیم روی نقطه، دستور تخلیه نفرات و محموله رو دادیم و طبق روال همیشه شروع کردیم به گردش دایره‌ای بالای سر 214 که روی آب تقریباً بی حرکت ایستاده بود. 214 پایین‌تر از ما درست روی آب معلق مونده بود. قایق رو از زیرش آزاد کردن و انداختن توی آب. رزمنده‌های ما هم بسته‌های مواد منفجره رو دست به دست میدادن و میریختن داخل قایق، اما هنوز همه بسته‌ها منتقل نشده بود که یهو دیدم چند تا گلوله توپ با فاصله خیلی دور خوردن توی آب. من شک کردم. طبیعیه، جنگ، تبادل آتش همیشه هست، ولی این بار فقط چند ثانیه بعد گلوله ها خیلی نزدیکتر اومدن، جوری که کنار ما دقیقاً توی آب منفجر می شدن. من همون لحظه شک کردم. برای یه خلبان هوانیروز این صحنه یه معنی بیشتر نداره، چون از همون روز اول ماها علاوه بر پرواز مجبور بودیم یه رسته زمینی رو هم یاد بگیریم، پیاده، زرهی یا توپخونه. من خودم توی مرکز آموزش توپخونه اصفهان درسشو خونده بودم. توپخونه یه چیز عادی نبود، ظرافتش کمتر از پرواز نبود، همونقدر پیچیده، همونقدرم دقیق. و همون لحظه که گلوله ها رو دیدم چجوری میخورن روی آب، فهمیدم که این آتش یه آتش عادی نیست. اینا دارن رنجگیری میکنن، زاویه و فاصله رو دقیق دارن تنظیم میکنن تا چند ثانیه دیگه گلوله ها دقیقاً بخورن همون جایی که ما هستیم. اون لحظه مطمئن بودم که یه دیدبان نزدیکمونه. یه دیدبان، کسی که دقیق میگه که گلوله بعدی باید کجا بخوره. با احتمال اینکه همین دیدبان وسط یه یگان عراقی قایم شده، سریع رفتم روی رادیو و گفتم داوود جان، دارن شما را ثبت تیر میکنن، حواستون باشه. و فوراً 214 رو تنها گذاشتیم تا آتیش توپخونه ازش دور بشه. سمت 330 درجه رو گرفتیم، یه ذره ارتفاع رو بردیم بالا تا نیروهای عراقی که احتمالاً دور و برمون کمین کرده بودن تحریک بشن و شلیک بکنن، جاشون رو لو بدن. و این کارم جواب داد. چند ثانیه بیشتر طول نکشید که از سمت 270 درجه پدافند دشمن شروع کرد به سمت ما شلیک کردن. بدون اینکه حتی یه پلکم بزنم سمت توپ پدافندی رو گرفتیم که به خاک عراق منتهی می شد. باید میفهمیدیم که یگان عراقی کجا قایم شده. با تمام سرعت مستقیم رفتیم به همون سمت، اما وسط همین حمله چشمم خورد به سمت راست، دقیقاً همون 330 درجه‌ای که از اول نگرانش بودم. یه توپ پدافندی دوم هم داشت دقیقاً ما رو میزد. ما توی یک لحظه تصمیم گرفتیم و این یکی توپخونه واقعاً خیلی نزدیک بود، خیلی خطرناکتر از اون یکی بود که داشت از دور ما رو هدف میگرفت. دقیقاً روبروی ما قرار داشت و هر لحظه ممکن بود که تیرهاش بخوره به بدنه کابین. منطقی ترین کار این بود که توی سریع ترین زمان ممکن سمت رو اصلاح کنم و زودتر مهر پایان رو بزنیم روی همین توپ لعنتی. فوراً گردش رو برگردوندم به سمت 330 درجه. من برای اینکه تمام تمرکزم روی پرواز و هدایت کبرا باشه سویش رو زدم و توپ رو کامل سپردم به داوود طایفه رستمی. داوود خلبان یکم کبرا بود، یعنی خلبان اول بود، بچه محل خودم هم بود، هم کلاسی دبیرستان، هم دوره ایمون توی هوانیروز، از اون خلبان‌های واقعاً سلحشور. اون روز هم
فقط به خاطر همون رفاقت قدیمی که بینمون وجود داشت اومده بود روی صندلی کمک خلبان کنارم نشسته بود. داشتیم مستقیم میرفتیم سمت اون توپ پدافندی دوم. زاویه حمله رو تنظیم کردیم. کبرا با تمام قدرت شیرجه میرفت به سمت جلو که یهو صدای داوود پیشی توی رادیو گفت مهدی توپ کار نمیکنه. میدونستم چی میگه. بعضی وقتا، البته خیلی کم، پیش می اومد که توپ کبرا با اینکه هیچ ایرادی نداشت وقتی کمک خلبان میخواست شلیک بکنه گیر میکرد و شلیک نمیکرد. و حالا ما توی کمترین فاصله با یه توپ پدافندی فعال بودیم. دشمن داشت از روبرو و راست آتیش میریخت روی سر ما و توپ ما هیچ صدایی نداشت. اما بذارید یه چیزی رو براتون روشن بکنم. وقتی شما پشت توپ پدافندی نشستی و داری یه هلیکوپتر جنگنده رو میزنی، منطقیش اینه که خلبان هلیکوپتر ازت فاصله بگیره. غریزش هم میگه که دور بشه. آموزش هم دقیقاً همین رو تایید میکنه. اما توی جنگ ما با عراق اصلا روی این قواعد نمیشد حساب باز کرد. به محض اینکه دیدم توپ پدافندی داره شلیک میکنه، برعکس همه چیز گردش کردیم سمت خودش. به جای فرار رفتیم سمتش. چرا؟ چون باید هم توپ رو میزدیم که بچه های ما رو نزنن و هم بفهمیم که اون یگان عراقی کجا قایم شده. حالا بیاید دوباره بشینیم جای اون خدمه توپ. وقتی که تو داری با تمام وجود شلیک میکنی سمت یک کبرا، انتظار داری که کبرا ازت دور بشه. اما وقتی که میبینی داره بر میگرده و مستقیم سمت تو میاد، زاویه رو داره سمت تو تنظیم میکنه یا شیرجه مستقیم داره میزنه سمت تو، اگر خیلی دل و جرأت داشته باشی شاید چند ثانیه بیشتر طول نکشه تا بخوای شلیک بکنی و بعد از اون حتما فرار میکنی. ماجرا ولی واقعا اینجا وحشتناکتر از اونیه که فکر میکنیم. بارها برامون پیش اومده بود که ما سمت رو میگرفتیم و شیرجه میزدیم به طرف یه توپ و خدمه توپ یهو دست از شلیک میکشیدن و توپ رو ول میکردن و فرار میکردن. اما این بار فرق داشت. توی همین صحنه دقیقاً همون لحظه ای که سامانه شلیک توپ از کابین کمک خلبان دچار مشکل شده بود، از بین دوتا خدمه توپ پدافندی یکیشون بلافاصله بدون حتی یک لحظه تأخیر فرار کرد. اما اون یکی خدمه توپ بدون اینکه حتی بدونه ما توی کبرا دچار نقص فنی شدیم و بدون اینکه بفهمه توپمون کار نمیکنه، با اینکه میدید ما واقعا داریم به سمتش میایم و احتمال داره هر لحظه بمیره، واقعا تا آخر ایستاد. تا آخرین لحظه هم دست از شلیک نکشید و با ما سعی داشت مقابله بکنه. این شجاعتش، این جرأت عجیبش با اینکه دشمن بود واقعا قابل تحسین بود. احتمالاً توپچی کارکشته‌ای هم بود. اما حقیقت اینه که زدن یک کبرا، اونم از زاویه روبرو، با اون ضخامت جلویی که داره، واقعا کار هر کسی نیست و تقریبا میشه گفت که غیر ممکنه. وقتی که جناب طایفه رستمی گفت توپ کار نمیکنه، دیگه وقت تلف کردن نداشتیم. سریع سویش توپ رو گذاشتم روی خلبان سمت خودم، زاویه رو گرفتم و خودم نشونه رفتم سمت توپ پدافندی. از لحظه ای که ما سمت توپ گردش کردیم و توپ رو دادم دست کمک خلبان تا همین جریاناتی که براتون تعریف کردم و اتفاق افتاد، شاید یه 10 ثانیه بیشتر طول نکشید و همه اینها توی چند ثانیه داشت اتفاق می افتاد که زیر سایه تو شلوار استتار جنگلی و کفش کتونی سفید اون سرباز عراقی رو هم من دیدم. فکر کنید که دیگه چقدر اینا نزدیک شده بودن. کاملا جلوی چشممون بود. دیگه هیچ تعللی واقعا جایز نبود. بلافاصله رگبار رو گرفتم روی توپ پدافند و مزد این جسارت عجیبش رو میخواستم همونجا بهش بدم. توپ منهدم شد. بعد از انهدام توپ همونجا وایسادم، میخواستم ببینم این توپ دقیقاً از چه یگانی داره محافظت میکنه. اما پوشش گیاهی فشرده، چند مدل درخت و بوته‌های توی هم تنیده شده کل منطقه رو قایم کرده بود. از دور معلوم نمیشد که عراقی‌ها کجان. داشتیم همونطوری چشم میگردوندیم که ببینیم عراقی‌ها کجا قایم شدن. جای خالی رو برای نگاه کردن پیدا نکردم. نیروهای عراقی همه جا بودن، حتی یه گوشه هم نبودن که از
اونجا نخوان به سمت ما شلیک بکنن. تعدادشون اونقدر زیاد بود که اگر هر کدومشون یه تیکه سنگ به سمت ما پرتاب میکردن بالگرد ما سقوط میکرد. تمام این صحنه ها همش توی 2-3 ثانیه اتفاق افتاد. صدای وحشتناک توپ کبرا باعث شد که ما که الان مثل یه هدف ثابت اون بالا بودیم باعث بشیم که این عراقی به قول گفتنی کپ کنن و نتونن واکنش درستی رو نشون بدن. همون لحظه یاد یکی از درسای معلم خلبانم افتادم. خلبان شکارچی باید لایک دیس عمل کنه و ما هم توی همین لحظه بحرانی توی کمتر از 1 ثانیه واکنش نشون دادیم. از آخرین قدرت موتورها استفاده کردم و فریادی که روی رادیو زدم به بالگردای همراه هم گفتم که بچه‌ها من روی سر عراقی‌ها هستم. همزمان که ما موقعیتشون رو درک کردیم عراقی‌ها هم تازه فهمیدن که چه خبره و شروع کردن به سمت ما تیراندازی. باران گلوله بود که سمت ما شروع شده بود، اما ما دست روی دست نذاشتیم و فوراً شروع کردیم به گردش یک دایره فرضی دور تا دور عراقی‌ها توی ارتفاع خیلی پایین. سویچ توپ رو دوباره گذاشتم روی کمک خلبان، اما این بار جواب داد. داوود طایفه رستمی توپ 20 میلیمتری رو توی اختیارش گرفت. برای اینکه آتیش دشمن روی این نقطه متمرکز بشه و دقت تیراندازیشون پایین بیاد مدام گردش‌های ریز و سریع رو انجام میدادم روی زمین. توی همین گیرودار بود که داوود در حال ریز کردن سنگرها و مواضع عراقی‌ها بود و توی رادیوی داخلی گفت مهدی ملخو داری؟ گفتم دارم داداش، حواسم هست، تو ادامه بده. توی همون لحظه جناب پارسی پرید روی رادیو و گفت بچه‌ها منو داشته باشین، دارم میام پیش شما. یعنی چی؟ داوود همچنان داشت بیوقفه دونه به دونه سنگرهای عراقی رو میزد. من توی یکی از گردش‌های 90 درجه توی ضلع شمال شرقی نیروهای عراقی بودم. یهو دیدم که بالگرد 214 داره میاد به سمت منطقه ما. همینطور که داشت میومد سمت ما حس میکردی که وسط یه دوزخ واقعی هستیم که هر لحظه ممکنه که منفجر بشه. لحظه‌ای که نگاهمون به 214 افتاد توی فاصله خوبی از ما قرار داشت. یعنی نه گلوله‌های عراقی کاری بهش داشتن، نه ما از دیدش دور بودیم. به خاطر همین اگر اتفاقی برای ما میافتاد فوراً میتونست کمکمون کنه و طبق قاعده و روش‌ها برای نجات ما اقدام بکنه. بر اساس قاعده جناب پارسی باید توی همون نقطه با کمی جسارت جلوتر میومد و گردش دایره‌ای ما رو زیر نظر خودش میگرفت. همزمان که من گردش‌های سنگین رو به چپ و راست داشتم انجام میدادم تا هلیکوپتر رو توی زاویه مناسب شلیک قرار بدم، یهو حرکت مشکوک 214 رو دیدم. ای بابا، 214 با تمام قدرت داشت به سمت ما میومد. با اینکه تمام حواسم روی پرواز فنی بالگرد و موقعیت نیروهای عراقی بود، ناچار بودم یه گوشه چشمی هم به 214 بندازم تا ببینم که حدسم درست بوده یا نه، و حدسم درست از آب در اومد. 214 بدون هیچ توجهی به حفظ فاصله ایمن از منطقه خطر همینطوری داشت جلو می اومد و حتی قصد کاهش سرعت هم نداشت. حالا وسط این معرکه توی دل این آتیش و گلوله ها فقط ما اونجا یه 214 کم داشتیم. 214 با نیروهای عراقی فاصله چندانی نداشت، کاملا وارد منطقه خطر شده بود. همچنان هم داشت جلوتر می اومد. من به عنوان لیدر تیم آتش مسئول حفاظت از جون تموم بچه‌هایی بودم که همراه من بودن. دیگه فرصتی برای از دست دادن اون وسط نبودش. من واقعا مونده بودم که چرا داره 214 این رفتار رو از خودش نشون میده. یه حرکت فوق‌العاده خطرناک و مرگبار که ما نمیتونستیم بفهمیم چرا داره این کارو میکنه. رفتم روی رادیو با صدای بلند داد زدم، گفتم داوود داری چیکار میکنی؟ ولی جناب پارسی یک کلمه هم جواب منو نداد. فقط با یه سرعت عجیب صاف کشید سمت آسمون منطقه‌ای که دشمن مستقر بود داخلش. دیگه کار از کار گذشته بود. ما هم داشتیم با چشمای خودمون میدیدیم که تا چند لحظه دیگه 3 تا از ارزشمندترین، جنگنده ترین و کارکشته ترین خدمه 214 هوانیروز یا شهید میشن یا توی خوشبینانه ترین حالت اسیر میشن. هیچ کاری هم از دست هیچ کس بر نمی اومد.
این بار از سر درموندگی که داشتم دوباره اومدم توی رادیو برای آخرین بار با تمام خشمم داد زدم. گفتم داوود داری چی کار میکنی؟ هنوز جملم کامل نشده بود که یهو جناب پارسی با تمام مهارت و خونسردی که فقط از یک تک خلبان افسانه‌ای برمیاد با یه فرود خیلی سنگین و نفسگیر مستقیم توی قلب محل استقرار یگان عراقی فرود اومد و بالگرد و کوبید به زمین وسط یگان عراقی. میدونید یعنی چی؟ یعنی فکر کنید که دور تا دور نیروهای عراقی هستن، همه دارن شلیک میکنن، همه دارن به سمت یه هلیکوپتر نشونه میرن. اون وقت یه هلیکوپتر بی‌دفاع میاد صاف وسط اینا فرود میاد. اینجا بود که دشمن فکر میکنه که ستاد فرماندهی خودش واقعا نابود شده. توی همین یه لحظه تمام تیراندازی‌ها یهو قطع شد. همه کوب کردن از این حرکت. کاملا معلوم بود که نیروهای عراقی توی این حالت چند ثانیه بیشتر نمیمونن و بعدش یهو مثل فنر آزاد میشن. همونطور هم شد. گردش‌های سنگین ما به چپ و راست که برای فرود غیرمنتظره 214 باعث قطع چند ثانیه‌ای تیراندازی شده بود، یه دفعه تبدیل شد به یه گردش دایره‌ای دور نیروهای عراقی و بالگرد 214. زمان برام متوقف شده بود. هر لحظه منتظر بودم که 214 و خدمه اون جلوی چشمام نابود بشن که یهو صدای داوود پارسی روی رادیو منو از جا کند. مهدی اینا دارن میان سمت ما. نگاه کردم به دشت. یگانی که اون پایین پخش شده بود حالا همشون سنگرها رو ول کرده بودن و مثل مور و ملخ داشتن با سرعت به سمت 214 میدویدن. با این لقمه چرب و نرم سالم میخواستن یه غنیمت خوب رو بگیرن. حالا دیگه نوبت ما بود که وارد صحنه بشیم. داوود طایفه رستمی حتی نذاش حرف پارسی تا آخر بره. روی رادیوی داخلی گفت متی، گفتم دارمش، آماده باش، میریم روی سرش. دیگه معطل نکردم. زاویه 45 درجه گردش دایره‌ای رو تبدیل کردم یه دفعه‌ای به 90 درجه. و مستقیم رفتم روی سر 214. سرعت بالگرد خیلی زیاد بود. توی گردشم بودیم و من باید بالگرد رو دقیقاً بالای سر 214 نگه می داشتم. یعنی همون کاری که پارسی روی زمین انجام داده بود ما دقیقاً اون رو باید توی آسمون انجام می دادیم. کلکتیو رو با تمام قدرت کشیدم بالا. یه ضربه سنگینم زدم سر سایکلیک. بالاخره کبرا روی سر 214 ایستاد. آمادگی جناب طایفه رستمی رو واقعاً من نمیتونم ازش بگذرم. پامو تا ته فشار دادم روی پدال راست. بالگرد با وحشی ترین چرخش ممکن به راست پیچید و همزمانم طایفه رستمی توپ 20 میلیمتری رو روشن کرده بود و شروع کرد به جارو کردن نیروهای عراقی دور تا دور شعاع 214. حساب کنید یه هلیکوپتر داره همینجوری میچرخه، رگباری شلیک میکنه. نیمتنه، سر، دست، پا، عراقیان مثل تیکه های مقوا میپریدن بالا و پایین و تیکه پاره میشدن. 2 چرخش 360 درجه کافی بود تا هر کی که زنده مونده بود در جا زمینگیر بشه و حتی جرئت نکنه که سرش 1 میلیمتر بالاتر بیاد. خیلی از شما شاید سربازی رفته باشین. قدرت تخریب گلوله ژسه رو دیدین دیگه. میدونید که ژسه میتونه حتی تانک رو هم سوراخ بکنه. گلوله ژسه به صورت دورانی حرکت میکنه. کالیبرش حدود 7.63 است. حالا حساب کنید که کبرا گلولهش 20 میلیمتریه. خرج پرتابش چند برابر ژسه است. مرمیش هم 2 زمانه است. یعنی وقتی که میخوره میترکه. یه دونش کافیه که یه جیپ نظامی رو مثل یه تیکه کاغذ از وسط ببره و نصف بکنه. حالا خودتون حساب بکنید که این گلوله با بدنای آدما چی کار میکنه. اون صدا، اون لرزش، اون کشتار عجیب و صدای وحشتناک توپ 20 میلیمتری باعث شد که نیروهای عراقی که تا چند ثانیه پیش داشتن برای غنیمت گرفتن 214 به سمتش میدویدن در جا کپ کنن و از ترس جونشون که نکنه با یه دونه از این گلوله ها پودر بشن
بشینن روی زمین دست به سینه آماده برای حکم بعدی بدون هیچ حرکتی. واقعا ترس هم داره وقتی ببینی که اون همه نیروهای خودی خودتون داره جلوی چشمتون تیکه پاره میشه. روی رادیو به جناب پارسی گفتم که داوود اطراف امنه، زمینگیر شدن، خیالت راحت باشه. همین که حرفم تموم شد در کشویی سمت راست بالگرد یه صدا داد و کوریچوف از 214 پایین اومد. کوریچوف با همون اسلحه‌ای که از روی زمین قاپیده بود یهو رفت داخل سنگر فرماندهی عراقی‌ها، با ته قنداق اسلحه چنان روی میز کوبید و سرشون فریاد کشید که همون چند نفر داخل سنگر که 7 تا هم بودن مثل موشای گیر افتاده دستاشون رو بالا گرفتن و به اسارتش در اومدن. یکی یکی هلشون داد سمت بالگرد و انداختشون توی 214. ما هم توی همین فاصله از روی سرشون جدا شدیم و برای اینکه عراقی‌ها یهو جوگیر نشن یا بخوان از دور یه کاری رو انجام بدن چرخ نهایی رو روی سر یگانشون شروع کردیم و بعد اون صحنه‌ای که هر کی بود واقعا یادش نمیرفت. 214 حامل افسرهای ارشد نیروهای زمینی عراق از قلب قرارگاه دشمن، اون هم به سالمترین و مغرورانه ترین شکل ممکن از زمین بلند شد، درست جلوی چشم همون نیروهای عراقی که تا چند لحظه قبل داشتن با تمام وجود به ما شلیک میکردن. دیدن که فرماندهشون همونجا وسط همون قرارگاه اسیر شده و با خاکی ترین شکل ممکن داره وارد آسمون میشه، از لابلای دود و خاک داره رد میشه. ما هنوزم داشتیم بالای سر عراقی‌ها کش و قوس میرفتیم تا اونا رو میخوب نگه داریم. بعدش که مأموریت پوشش تموم شد بالگرد 214 جلو افتاد. ما هم پشت سرش بودیم، همگی سرخوش و سرمست بودیم از اون حماسه‌ای که رقم خورده بود. رفتیم سمت مواضع خودی. اما قبل از این که مزه این پیروزی درست بیاد زیر زبونمون جناب پارسی دوباره توی رادیو یه صدایی یک حرفی رو زد که مثل پتک داشت میخورد توی سر من. گفتش که متی اینا 7 نفرن و کوریچوف 1 نفر، نگاهشون رو ببین انگار میخوان یه کاری بکنن. اونجا بود که فهمیدم چه گافی دادیم ما. 7 افسر ورزیده عراقی رو توی بالگرد بدون محافظ مسلح کافی فقط یه کوریچوف داخلش گذاشتیم و اونا هر لحظه ممکنه که بخوان بریزن سر کوریچوف و قنداق اسلحه رو ازش بگیرن و بالگرد و بدزدن و ببرن سمت عراق. هیچ فرصتی نبود، حتی یه ثانیه هم فرصت نمیشد. گفتم داوود جان اومدم. تقریبا همه راکت‌ها و بیشتر فشنگ‌های 20 میلیمتری رو خرج کرده بودیم و کبرا مثل پر سبک شده بود، اما همین سبک شدن باعث شده بود که سرعت و چابکیش چند برابر بشه. آخرین نفس موتور رو کشیدم و با تمام قدرت بردمش سمت 214، اونقدر نزدیک که فقط فاصله مرگ و زندگی بین 2 تا ملخ هلیکوپتر بود. کبرا رو ملخ به ملخ چسبوندم به پهلوی 214. روی رادیو داد زدم، گفتم داوود به کوریچوف بگو سمت چپ رو باز بکنه. در به سمت چپ که باز شد صحنه جلوی چشممون بود که اگر 1 دقیقه حتی 1 دقیقه دیرتر میرسیدیم شاید کل ماجرا عوض میشد. داخل 214 انگار آتیش زیر خاکستر بود. چند تا از افسرهای عراقی تقریبا پریده بودن سمت کوریچوف، درست همونجا که نشسته بود. حالت بدنشون، زبون نگاهشون معلوم بود که فقط دنبال یه فرصت چند ثانیه‌ای ان تا بریزن سرش، خلع سلاحش کنن و همه چیز رو از دستمون در بیارن. من و داوود طایفه رستمی، مرد لحظات سخت هوانیروز، با توجه به رفاقت و شناخت قدیمی که از هم داشتیم دقیقا میدونستیم که هر لحظه قراره چه اتفاقی بیفته و چه درخواستی از هم داشته باشیم بدون اینکه حتی حرفی رد و بدل بشه. وقتی که من اون حرکت رو انجام دادم و در باز شد، داوود توپ 20 میلیمتری کبرا رو از حالت روبرو بیرون آورد و روونه افسرهای عراقی داخل همون بالگرد کرد.
این کبرا و این توپش واقعا شوخی بردار نیستش. فولاد آب دیده رو هم پاره میکنه، چه برسه به آدم. اونا تا چند دقیقه پیش دیده بودن که نیروهای خودشون چجوری این کاغذ پاره پوره شدن اونجا اون وسط و تیکه پاره شدن. حالا دوباره همین کبرا و توپش اومد قدرت روانیش رو نشون داد و همه اون افسرهای عراقی مثل متجاوزینی که تازه ادب یادشون داده باشی سر جای خودشون آروم گرفتن. در نهایت بدون هیچ کش و قوسی همه ما روی زمین محل استقرار هوانیروز توی دارالخوین نشستیم. تا اون لحظه همش من استرس داشتم که عملیات درست انجام بشه و بچه ها سالم برگردن و اصلا نمیدونستم چه چیزی به دست تیم آتش به خصوص خدمه شجاع بالگرد 214 خلق شده بود. توی بازجویی‌های سرپایی که همونجا انجام شده بود مشخص شد یکی از همون افسرها فرمانده گردان پیاده نیروی زمینی عراق بوده توی همون محدوده. من واقعا نمیدونم که شما چه تصوری از توی جنگ توی ذهنتونه. چقدر میتونید تصور کنید که یه فرمانده گردان یعنی چی؟ فرمانده یه گردان رزمی و عملیاتی خط مقدم توی زمان جنگ یعنی طلا، یعنی اطلاعات بروز و درجه یک، یعنی کسی که از وضعیت یه تیپ، حتی یه لشکر و خیلی چیزهای دیگه خبر داره. وقتی بچهای هوانیروز مستقر توی منطقه فهمیدن چه شاهکاری این وسط خلق شده، اسرا رو سوار پیکان و جیپ و مینیبوس و هرچی وسیله نقلیه توی محل استقرار گروه هوانیروز کرمان بود کردن و چراغ روشن بوق زنون به سمت قرارگاه راه افتادن. به اسارت گرفتن یه فرمانده گردان یه طرف، از دل مقر فرماندهی خودش یه طرف، توی قلب درگیری‌ها جلوی چشم نیروهای خودش بیرون کشیده شده بود و برده بودنش. چیزی که نه قبلش اتفاق افتاده بود و نه بعدش تکرار شد، البته توسط نیروهای هوانیروز، توسط نیروهای زمینی که من قبلا براتون توضیح دادم. در مورد تکاورامون توضیح دادم که از این حماسه ها کم نیافریدن و کم نداشتن. ما هنوز چکلیست آخر پرواز رو اجرا نکرده بودیم که قرارگاه تقریبا از نفرات خالی شده بود. همه را افتاده بودن تا ببینن چه اتفاقی افتاده و من کلنم از جنجال و هیاهوی روی زمین خوشم نمیاد. دیدم فرصت مناسبیه، هنوز از بالگرد پیاده نشده بودم که اومدم روی رادیو به داوود گفتم که داوود جان با یه سیگار چطوری؟ خندید و با همون صدای خستش گفتش که آره مهدی جان وقتشه. هر دو از کبرا پیاده شدیم و رفتیم سمت یه تپه‌ای که اون اطراف بود. کلاهامون رو گرفتیم تو دستمون و توی غروب آفتاب دارالخوین رفتیم روی تپه کنار محل استقرار بالگردا و فکر کنم که به یاد موندنی ترین و فراموش نشدنی ترین سیگار عمرمون رو اونجا کشید. و حالا وقتشه که من این قهرمان دلاور ایران زمین رو به شما معرفی بکنم، یعنی راوی این روایت جذاب و شنیدنی که داخل کتاب خودشون هم منتشر شده. سرهنگ خلبان مهدی مدرس، متولد 1335، بچه جوادیه تهران، یکی از نامآورترین و با تجربه ترین خلبانهای هوانیروز ارتش قهرمان ملت ایران، کسی که بخش بزرگ از عمرش رو پشت دسته های بالگرد جنگنده کبرا گذرونده، جایی که فقط شجاعت اونجا کافی نیست، باید هم اعصاب فولادی داشته باشی و هم استادی پرواز. مدرس استاد خلبان کبرا بود، از اون آدمایی که هم خودش بهترین پروازها رو انجام میداد، هم بعد از جنگ نسل جدید خلبانا رو با همون دقت و وسواس زیاد آموزش داد، چیزی که اسمش رو توی هوانیروز موندگارتر کرد. امیدوارم که جناب مدرس هر جایی که هستن سالم، سرفراز، بهروز و موفق باشن. ما به وجود این قهرمان ملی افتخار میکنیم و آرزومون اینه که یک روزی بتونیم از نزدیک ایشون رو ببینیم و از بیاناتشون و خاطرات بسیار زیباشون بتونیم استفاده بکنیم. دوستان عزیزم، اگر کسی جناب مدرس رو میشناسه این ویدیو رو براش ارسال بکنه، شاید
گوش نظری به ما کردن و ما تونستیم یک روزی بالاخره ایشون رو از نزدیک ببینیم و این خاطرات رو از خود ایشون بشنویم. امیدوارم که این ویدیوی جذاب تونسته باشه نظر شما رو جلب بکنه و این غیبت چند روزه من رو به نوعی بتونه یک کوچولو حتی جبران بکنه. من قول میدم که در آینده ویدیوهای جذابتری رو هم براتون تهیه بکنم. یک خبر خوشم براتون دارم. یکی از افسانه‌ای ترین خلبان‌های هوانیروز، کسی که شاید خیلی از شماها اون رو بشناسین و شاید خیلی از شماها ندونید که ایشون چه قهرمانیه، چه روزهایی رو پشت سر گذاشته و چه اتفاقایی رو برای ایران زمین رقم زده. دعوت ما رو قبول کرده و ما قراره که ایشون رو از نزدیک ببینیم و بتونیم از بیاناتشون استفاده بکنیم. جناب تیمسار آرتم ملکیان، ایشون به ما افتخار دادن که بتونن با ما صحبت بکنن و ما بتونیم اون خاطرات ارزشمندشون رو برای شما ثبت بکنیم و در قالب ویدیو در اختیارتون قرار بدیم. من همینجا به تیمسار درود میفرستم و امیدوارم که به زودی ایشون رو از نزدیک ببینم.